بر اساس جدیدترین آمار وزارت نیرو، ارتفاع کل ریزش‌های جوی کشور در سال آبی جاری به 148.5 میلیمتر رسید. به گزارش فارس، سال آبی که از ابتدای مهر ماه سال گذشته تا آخر شهریور امسال محاسبه می شود، در سالهای گذشته میانگین بارندگی در کشور به 275 میلیمتر می رسید، اما امسال بر اساس جدیدترین آمار وزارت نیرو ارتفاع کل ریزش‌های جویی کشور تاکنون در سال آبی 1404 به رقم 148.5 میلیمتر رسیده است. این مقدار بارندگی نسبت به میانگین دوره‌های مشابه دراز مدت که معادل 245.4 میلیمتر بوده، از کاهش 39% برخوردار شده و نسبت به دوره مشابه سال آبی گذشته که 249.7 میلیمتر بود، از کاهش 41% برخوردار شده است. بیشترین کاهش بارندگی در استان سیستان و بلوچستان با 77% کاهش نسبت به دراز مدت بود. سپس استان هرمزگان 66% کاهش، سپس بوشهر با 54% کاهش و خوزستان با 50% کاهش در ردیف کمترین میزان بارندگی و بیشترین افت نسبت به دراز مدت ثبت شدند. اگر بارندگی امسال این استانها را نسبت به سال آبی ماقبل مقایسه کنیم، سیستان و بلوچستان با 85 کاهش، استان هرمزگان با 66% کاهش، استان بوشهر 45% کاهش و استان خوزستان با 57% کاهش بارندگی مواجه شده است. میزان بارندگی در استان کیگیلویه و بویراحمد نسبت به دراز مدت 47% کاهش، استان فارس 44% کاهش، استان یزد 44% کاهش، استان تهران 42% کاهش، استان خراسان شمالی 42% کاهش، استان البرز 42% کاهش، خراسان جنوبی 41% کاهش، اصفهان 40% کاهش، استان قم 40% کاهش، استان مرکزی 37% کاهش، کرمان 37% کاهش، چهارمحال و بختیاری با 37% کاهش، استان ایلام با 34% کاهش، خراسان 30% کاهش همراه شده است. میخوای دانا بشی؟ منو سابسکرایب کن.